بسم الله الرحمن الرحیم. مصطفی العقاد، کارگردان فیلم محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم میگوید در آخرین سفری که به ایران داشتم، در دیداری که با آقای خامنه‌ای داشتم، از او خواستم به مذهب شیعه گرایش پیدا کنم. آیت الله خامنه‌ای گفتند شیعه و سنی یک مذهب واحد هستند و اسلام دین اصلی ماست و نباید به اختلافات ظاهری میان آنها دامن زد. سنی بمان، در اصل تو شیعه هستی. کتاب روشنفکران جهان عرب، پژوهش دکتر مسعود فکری و همکاران، نگارش مریم صالحی، صفحه 799. شخصی از محضر مبارک امام صادق علیه السلام سوال کرد اشتراکات میان جماعت شیعه و جماعت امریه یا اهل سنت چیست؟ امام صادق علیه السلام فرمودند به خداوند متعال سوگند شما به هیچ چیز از آنچه آنان در آن هستند نیستید و آنان بر هیچ چیز از آنچه شما در آنید نیستند. پس با آنها مخالفت کنید که آنها بر هیچ چیز از دین خداوند متعال نمی باشند. کتاب وسایل شیعه، جلد 38 صفحه 140، جلد 27 صفحه 119، جلد 18 صفحه 85.